تشخیص سایز و شکل واژن از روی چهره، شایعه قدیمی یا واقعیت علمی؟ آیا واقعاً از روی چهره میتونیم سایز و شکل واژن رو تشخیص بدیم؟ توی فضای مجازی پر شده از این ادعاها که انگار فقط با نگاه کردن به صورت یک زن میشه فهمید اندام تناسلیش چه شکلیه، اندازش چقدره. اما آیا این واقعا درسته؟ به نظر شما این از نظر علمی میتونه درست باشه؟ یعنی وقتی چهره یک زن رو میبینی تا فیها خالدون زن رو میبینی و تو میتونی اندازش هم بگیری؟ شما چی فکر میکنید؟ برامون بنویسید. بیایید با هم بررسی کنیم تا ببینیم این باور از نظر علمی تا چه اندازه حقیقت داره. سلام، مریم هستم. من ویدیوهایی رو میسازم که به شما کمک میکنه بهترین رابطه عاطفی و جنسی زندگیتون رو داشته باشید. لطفاً با ساب و لایکتون ازمون حمایت بکنید. با من همراه باشید. همتون رو دوست دارم. افسانه ها و شایعات. ببینید، افسانه ها و شایعات همیشه تو همه فرهنگ ها و جوامع مختلف مثل یک طوفان در حال چرخش هستن و جذابیت خاصی رو هم دارن. حالا یکی از این شایعات بامزه این هست که خنده‌دار هم هست و میگه از روی چهره یک زن سایز و شکل واژن رو تشخیص میشه داد. واقعا این ادعا به دنیای افسانه ها برمیگرده، جایی که همه چیز به وسیله یک غول چراغ جادو میشه دیده بشه. مثلا تو فرهنگای باستانی مردم باور داشتن که میتونن با یک نگاه به صورت کسی تمام ویژگی‌های جسمی و روحیش رو کشفش بکنن. این باورها از کجا اومده؟ خب به نظر میاد بعضیا دنبال راه حل‌های ساده برای توجیه پیچیدگی‌های انسان هستن. مثلا میگفتن کسی که دندونای تیز رو داره حتما باید یه موجود جنگجو و خشن باشه که حتی میتونه ببرها رو هم بدره، یا اینکه افرادی که انگشتای خیلی بلند و باریک رو دارن هنرمندای برجسته میشن. حالا وقتی به این شایعات نگاه میکنیم میبینیم که بیشترشون ناشی از عدم آگاهی و ناآشنایی با علم هستش. واقعا چهره یک زن و اندازه واژن چه ربطی به هم دارن؟ مثل این میمونه که بخوایم از روی رنگ موی کسی بفهمیم که چقدر توانایی در هنرهای رزمی رو داره. این شایعات بیشتر جنبه سرگرمی رو داره و باعث میشن مردم بدون هیچ دلیل علمی قضاوت‌های عجیبی رو انجام بدن. مثلا یکی دیگه از این شایعات میگه که پاهای بلند حتما باید به معنای استعداد بیشتر در ورزش یا جذابیت‌های جنسی باشه. این باورهای نادرست میتونه توهمات رو در مردم تقویت بکنه و قضاوت‌های اشتباه رو در اونها به وجود بیاره. بدن انسان خیلی پیچیده‌تر از این حرفاست و هیچ ربطی به ظاهر افراد نداره. پس به جای اینکه قضاوت‌های سطحی بکنیم بهتره با عقل و منطق به مسائل نگاه بکنیم و اجازه ندیم که این شایعات بی اساس روی دیدگاه ما تأثیر بذاره. در نهایت این افسانه ها بیشتر از این که حقیقت داشته باشن داستان‌های بی‌پایه که تو فرهنگ‌ها شکل گرفتن هستن. پس بیایید به جای باور کردن این داستان‌های عجیب و غریب به اطلاعات درست و علمی فکر بکنیم و آشنا بشیم و با یک لبخند به این شایعات نگاه کنیم. قدرت رسانه و تأثیر اون بر باورها. بیایید یکم درباره قدرت رسانه گپ بزنیم. این رسانه ها چه از فیلم یا سریال ها گرفته تا شبکه های اجتماعی مثل یه جادو عمل میکنن. میتونن باورها و نگرش های ما رو به راحتی
تغییر بدن. تصور کنید یک روز دارید فیلمی رو میبینید و یکی از شخصیت‌ها با قاطعیت میگه من میتونم از روی چهرت بگم سایز واژنت چقدره. حالا شما و دوستانتون میزنید زیر خنده و میگید مگه میشه؟ چطوری؟ اما ناگهان همین شوخی بیخود میتونه به یکی از باورهای نادرست تبدیل بشه و ذهن خیلیا رو به خودش مشغول بکنه. حالا بریم سراغ شبکه‌های اجتماعی. بلاگرها، سلبریتی ها با پست های جنجالیشون و جذابشون این شایعات رو هم تقویت میکنن. شما فقط کافیه چند دقیقه تو فضای مجازی بچرخید تا با پست هایی مواجه بشید که ادعا میکنن چهره ها میتونن ویژگی های جنسی رو پیش بینی بکنن. برای مثال یک بلاگر ممکنه عکس یک خانم رو با لبخند زیبا رو بذاره و زیرش بنویسه نگاه کن چقدر جذابه، حتما سایزش بزرگه. اینجا سوال اینه که اگر رسانه ها به این شایعات دامن بزنن تا چند اندازه شما باور میکنید؟ چون اگر رسانه ها بتونن محتوای درست و منطقی رو تولید کنن، نه تنها به آگاهی جامعه کمک میکنن بلکه به نسل آینده هم یاد میدن که به اطلاعات صحیح نگاه بکنن. تحقیقات علمی نشون میده که ویژگی‌های ظاهری و فیزیکی انسان‌ها تحت تأثیر عوامل پیچیده مثل ژنتیک، هورمون‌ها و شرایط محیطی میتونه تغییر بکنه و قابل پیش بینی نیستش. بیایید حقایق رو جانشین شایعات بکنیم. ممنونم که با ما هستی و دنبال بالا بردن کیفیت زندگیت هستی. واقعا به جای درستی اومدی. ویدیوهای ما میتونه برات مفید باشه. یادت نره با سابسکرایب و لایک از ما حمایت بکنی تا بیشتر هم شناخته بشیم. حالا بریم برای ادامه ویدیو. علم و خرافات، دوست یا دشمن؟ چرا خرافات اینقدر جذاب هستن؟ به نظرتون چرا مردم به این داستانا اصلا گوش میکنن؟ شاید یکی از دلایلش این هست که داستانها به نظر هیجان انگیز و سرگرم کننده میان. فرض کنید کسی در یک جمع میاد و میگه از روی چهره میتونید سایز واژن رو تشخیص بدید. بلافاصله چند نفر میخندن و میگن واقعاً؟ اینجوری خرافات به بخشی از سرگرمی و شوخی در جمع‌های دوستانه تبدیل میشه. اما واقعیت اینه که این خرافات ممکنه به راحتی باورهای نادرست رو در جامعه تقویت کنن. به جای اینکه ما به این شوخی ها بخندیم، باید با عقل و علم پاسخ بدیم و به دوستامون بگیم چهره یه زن هیچ ربطی به سایز واژن نداره. به این ترتیب نه تنها به خودمون بلکه به دیگران هم یادآوری میکنیم که علم و واقعیت همیشه برنده هستن و نباید اجازه بدیم خرافات ما رو گمراه کنه. دیدگاه علمی، چرا این باور اشتباهه؟ ببینید، بیایید برای یک بار هم که شده این شایعه عجیب و غریب رو جمعش بکنیم. واقعا هیچ ارتباطی بین چهره و اندازه یا شکل واژن وجود نداره. به قول معروف چهرمون یک ویترین هستش و واژن یک قسمت جالب پر رمز و راز درونیه. حالا چرا این ادعا یک توهم بزرگه؟ بیایید علمی‌تر به این قضیه نگاه بکنیم. ساختار و اندازه واژن تحت تاثیر عوامل بیولوژیکی، ژنتیکی قرار داره. به این معنا هستش که هر فردی با توجه به وراثتش، تغییرات هورمونیش و سن ممکنه واژن متفاوتی رو داشته باشه. مثلا یک زن ممکنه بعد از زایمان تغییراتی رو تجربه بکنه، در حالی که فرد دیگه با سن و سال خودش میتونه مثل روز اولش باشه. اما چهره این داستان رو به کلی تغییر میده.
چهره تحت تاثیر عواملی مثل ژنتیک، سن، سبک زندگی و حتی آب و هوای محل زندگی داره. یعنی هر کسی با رنگ موی متفاوت، تغذیه مختلف یا استرس‌های روزمره ممکنه چهره‌های خاص رو داشته باشه. حالا بیایید تصور کنید که واقعاً میشه از روی چهره یه زن سایز واژنش رو تشخیص داد. شاید یکی از ما توی کافه بنشینیم و به دوستمون بگیم نگاه کن این خانمو با این دندونای تیز و قشنگش حتما سایز واژنش بزرگ و زیباست. عزیز من، اون مدیون دندون پزشکش باید باشه. متخصصان زنان و زایمان آناتومی بارها این رو تأکید کردند که هیچ شواهد علمی برای پشتیبانی از این ادعا وجود نداره. مثلا یکی از پژوهش‌ها نشون میده که ویژگی‌های جنسی بدن به هیچ وجه به ظاهر چهره مربوط نیستش و حتی برخی از زنها با چهره‌های جذاب ممکنه در این زمینه کاملا متفاوت باشن. اگر کسی بخواد از روی چهره بگه که چه اندازه‌ای در زیر داره، بهتره بره یه چای بنوشه و به این فکرهای غیر منطقیش خاتمه بده. پس بیایید به جای اینکه وقت خودمون رو با این افسانه های خنده‌دار تلف کنیم، با کمی علم و منطق به این قضیه نگاه کنیم که از این شایعات بی اساس باید دوری کنیم. به نظر شما وقتی چهره یک زن رو میبینی تا فیها خالدونش رو میبینی و میتونی اندازه بگیری؟ شما چی فکر میکنید؟ برامون بنویسید. حتما لایک کن و برای دیدن ویدیوهای بعدی هم کانال رو سابسکرایب کن. زنگوله کنارش رو هم بزن. شاد باشید.